به نام خداوند جان و خیرت. درود گرم جوشان ما را بپذیرید، همزبانان همزمان دور و نزدیک، هواداران کلام ناب فارسی دری تاجیکی. اکنون آمدیم به گفتار 45 شاهنامه بیزوال حکیم ابوالقاسم فردوسی اندر زادن زال. کنون پرشگیفت یک داستان، بپیوندم از گفته باستان. نگه کن که مر سام را روزگار، چه بازی نمود ای پسر گوش دار. نبود ای چه فرزند مر سامان را، دلش بود جویا دلارام را. نگاری بودن در شبستان اوی، ز گلبرگ رخ داشت و از مشک موی. از آن ماهش امید فرزند بود، که خورشید چهره برومند بود. ز سام نریمان همو بار داشت، ز بار گران تنش آزار داشت. ز مادر جدا شد بدان چند روز، نگار چو خورشید گیتی فروز. به چهره نکو بود و برسان شید، ولیکن همه موی بودش سپید. ز مادر پسر چون بدین گونه زاد، نکردند یک هفته بر سام یاد. شبستان آن نامور پهلوان، همه پیش آن خورد کودک نوان. کسی سام یل را نیارست گفت، که فرزند پیر آمد از خوب جفت. یکی دایه بودش به کردار شیر، بری پهلوان اندر آمد دلیر. مرو را به فرزند بر مژده داد، زبان برگشاد آفرین کرد یاد. که بر سام یل روز فرخنده باد، دلی بد سگالان او کنده باد. بدادت خدای آنچه می خواستی، همه جان بدین خواهش راستی. پسی پرده تو ایا نامجوی، یکی پاک و پور آمد از ماه روی. یکی پهلوان بچه شیردیل، نماید بدین کودکی چیردیل. تنش نقره پاک رخ چون بهشت، برو بر نبینی یک اندام زیشت. ز آهو همان کش سپید است موی، چنین بود بخش تو ای نامجوی. بدین بخششت کرد باید پسند، مکن جانت نسپاس و دل را نژند. فرود آمد از تخت سام سوار، به پرده در آمد سوی نوبهار. یکی پیرسر پور پرمایه دید، که چون او ندیدند و نه از کس شنید. همه موی اندام او همچو برف، ولیکن بروخ سرخ بود و شگرف. چو فرزند را دید مویش سپید، ببرد از جهان یک سره ناامید. بترسید سخت از پی سرزنیش، شد از راه دانش به دیگر منیش. سوی آسمان سر برآورد راست، وزان کرده خویش زنهار خواست. کی برتر از کژی و راستی، بهی زان فزاید که تو خواستی. اگر من گناه گران کردم، وگر دین آهرمن آوردم. به پوزش مگر کردگار جهان، به من بر ببخشاید اندر نهان. بپیچد همه تیره جانم ز شرم، بجوشد همه در تنم خون گرم. از این بچه چون بچه اهریمن، سیه چشم مویش بسان سمن. چو آینده پرسند گردن کشان، ببینند این بچه بد نشان. چه گویم که این بچه دیو چیست، پلنگی درنگ است یا خود پریست. بخندند بر من مهان جهان، از این بچه در آشکار و نهان. از این ننگ بگذارم ایران زمین، نخواهم بر این بوم و بر آفرین. بگفت این به خشم و بتابید روی، همه کرد با بخت خود
گفتگوی بفرمود و پس تاش برداشتند از آن بوم و بر دور بگذاشتند. یکی کوه بود نامش البرز کوه، به خورشید نزدیک و دور از گروه. بدان جای سیمرغ را لانه بود، که آن خانه از خلق بیگانه بود. نهادند بر کوه و گشتند باز، برآمد بر این روزگاری دراز. چنان پهلوان زاده بیگناه، ندانست رنگی سپید از سیاه. پدر مهر ببرید و بفکند خار، چو بفکند برداشت پروردگار. یکی داستان زد بر این ماده شیر، کجا کرده بود بچه از شیر سیر. که گر من تو را خون دل دادمه، سپس ایج بر تو سرت ننهادمه. که تو خود مرا زنده همچون دلی، دلم بگسلد گر ز من بگسلی. همان خرد کودک بدان جایگاه، شب و روز افتاده بود بی پناه. زمان سرانگشت را می مکید، زمان خروشیدنی می کشید. چو سیمرغ و بچه شد گرسنه، به پرواز و بر شد بلند از بنه. یکی شیر خواره خروشنده دید، زمین همچو دریای جوشنده دید. ز خاراش و گهواره و دایه خاک، تن از جامه دور و لب از شیر و پاک. بگرد اندرش تیره خاکی نژند، به سر برش خروشیده گشته بلند. پلنگش بودی کاشکی مامو باب، مگر سایه یافتی ز آفتاب. خداوند مهری به سیمرغ داد، نکرد او به خوردن از آن بچه یاد. فرود آمد از ابر سیمرغ و چنگ، بزد برگرفتش از آن گرم سنگ. ببردش دمان تا به البرز کوه، کی بودش در آنجا کنام گروه. سوی بچگان برد تا بشکرند، بدان ناله زار او ننگرند. ببخشود یزدان نیکی دهیش، یکی بودنی داشت اندر بویش. نگه کرد سیمرغ با بچگان، بران خورد خون از دو دیده چکان. شگفتی برو برفکندند مهر، بماندند خیره بدان خوبچه. شکاری که نازکتر آن برگزید، که به شیر مهمان همه خون مزید. بدین گونه تا روزگاری دراز، برآمد که بود کودک آنجا براز. چون کودکی خرد و پرمایه گشت، بران کوه و بر کاروانها گذشت. یکی مرد شد چون یکی زاد سر، برش کوه سیم و میانش چغر. نشانش پراکنده شد در جهان، بدو نیک هرگز نماند نهان. به سام نریمان رسید آگهی، از آن نیک پی پور با فرهی.